میایم برادران عزیز به سری سوال هایی که در پیش من است. من برای شما سوال ها را میخوانم. بسم الله الرحمن الرحیم. من بسیاری از سخنهایی را که برادران می نویسند، من برای وقت زیاد نگرفتن همه آن مقصد سلام ها و درود ها و پیام هایی که شما هست در نسبت ما می رسانین، اونها را من نمی خوانم، فقط و فقط سوال ها را می خوانم تا که برای ما مهم همون سوال ها هستند. نفری سوال دادن که دامنای عزیز، برادر من فرزند ندارد و خواهش دارد که از من یک فرزند گیرد، به خاطر که البته آدمی که فرزند نداشته باشد از او فرزند نشود. گفتی همون بعض شعرهایی را که گوش میکنیم، خانه ای که طفل دارد غیبتی بیگانه نیست، یعنی در خانه ای که اگر فرزند باشد البته او خانه را با حقیقتا زیباگیش و خوبیش و او خانه دا گویم سخنی بیهوده نمیشدگیش و همه با به همون فرزندک ها انشاءالله وابستگی دارد. این برادر که میگه فرزند ندارد میخواهد که عائله من یک فرزندی را به دنیا بیاره و در دست برادرم تیم. آیا همین از نگاه اسلام درست است یا نه؟ اکو برادران عزیز و گرامی، حقیقتا برای دلبرداری برادر مسلمانات، برای دلبرداری مقصد نزدیکان خودت، وقتی که شما یک فرزند به دنیا می آید و او را در دست او میبرین میسپارین، خواه دختر باشد خواه بچه، همینجا بعضی نازکی هاش اگر رعایت شود اجازت های. مثال یکم نازکیش همینه که من بسیاری از صحبت های با تلفنی ده بعضی خواهرها میگن که ماها را مجبور میکند شوهرامون که مقصد ما فرزند مونه، خواه برادری او باشد، خواه از مثال گویم یگان اولادهای زن باشد، کسی باشد برده در دست همون دیهم تا مقصد دلی او را به دست بیاریم، تا غم و مشکلات او را دور کنیم. ولی زنها راضی نیستند. در همین حالت همین را هم به نظر گیریم که فرزند یک مثال عائله خود با طریق مجبوری برده نسپار، در این راضیگی طرفین باشد. زیرا برادرای عزیز، حقیقتا مادر اگر به شرطی که پدر در همین حالت بی پروایی یا اینکه مقصد یگان به اهمیتی کند، ولی برای مادر این خیلی مشکل است. از این لحاظ در همین مسئله راضیگی طرفین حتما باشد. دیگر چیزی که برای این مهم است، وقتی که فرزند میبرین در دست برادرتان میتین، نسب همو را پنهان نکنن. یعنی اگر وقتی زمان همو فرزند مادرشناس و پدرشناس کشید، او را بگن که مثال پدر و مادر تو فلانی های، ما مقصد از جهتی که خداوند اکو ما را از این نعمتش محروم کرده بود، ما شما را گرفتیم و کلان کردیم، ما شما را به وایه رسانیدیم. انمین نسب انمون پدر و مادر را پوشیده نگه نداریم. بسیاری جایها ده همین خیلی هست که یعنی مقصد من اگر گویم که این پدر شای این مادر شای، این در من فرزندی نمیکنن. نه انشاءالله اون مهنت‌هایی را که شما میکنین به وایه میرسانین، حقیقتا اگر پدر و مادرش هم که شناسه و با پدر و مادرش هم که رابطه داشته باشد، لیکن انمون مهر و محبت شما هم در جسم و در جان او فرزند تأثیر گذاشتگی است. من بسیار دیدم فرزندایی را که برادرها و نزدیکا کلان کردگیان، لیکن اکثر وقت در خانه همون نفری هست که او را به وایه رسانیده است. اگر چند پدر و مادرش هم میشناسد، با او هم دارد رابطه، لیکن اینجا بیشتره. همین ها را هم پدر و مادر میگن.
برای همین نسب او را نپشانه، هیچگاه پنهان نکنه، این شریعت من میکنه. و فرزندایی هم که اگر با همین طریق به وای رسنه امروز صحبت مرا شنوند، شما پدر و مادرتونه البته در مد اول گذارین، لیکن اینهایی که شما را از خردی کلان کردن به قدر اینها هم رسیدن در کار. اینها را هم همچون پدر و مادر احترام کردن در کار. از دعای اینها هم انشاءالله تو برکت میابی. دیگر چیزی که برادر عزیز در اینجا مهم است، شما تربیه فرزند با نظارت کنید. من در روسیه شنیدم که یک نفر برادرش فرزند میتید، دخترک میتید، زن او برادر زن او روسی بوده است، گرفته است همون دخترک نامش تانیا مانده است و همون تربیه و همون میجازی خود همون مردم و ملت در همون دخترچه مقصد گذاشته است. انا اینده شما گناهگار میشید. برای همین کسی باشد نباشد، ما الحمدلله مسلمانیم، از تربیه دینی خودمان او را هیچ وقت نگاه کنید که دور نکنن و او را مقصد هم مسئولیتش بگیم روز قیامت با بزیمه شما های، یعنی جهت تربیهش ده هم اهمیت بدید.